شنیدم. من دولت تعیین میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم، من به پشتیبانی این در روزهای آخر بزرگترین سوال تسلیم یا مقاومت ارتش به عنوان تنها سنگر مانده از نظام شاهنشاهی بود. آیت الله خمینی پیوسته در برابر این خواسته که علیه ارتش دستور نبرد مسلحانه بدهد مقاومت کرد. او راه تحبیب ارتش را در پیش گرفت. می‌خواهیم که ارتش ما مستقل باشد. آقای ارتش بود شما نمیخوایی؟ آقای سرلشکر شما نمیخوای مستقل باشی؟ ما که این حرفا میذاریم که ارتش باید مستقل باشد، جزای ما این است که بریزید تو خیابان خون جوانهای ما را بریزید، که چرا میگید من باید مستقل باشم؟ ما میخوام تو آقا باشی. را ما تشکر میکنم از این قشرهایی که متصل شدند به ملت، این درجه‌دارها، همافرها، افسرهای نیروی هوایی، اینها همه مورد تشکر و تمجید ما هستند. و به اینهایی که متصل نشدند میگیم که متصل بشید به اینها، رها بکنید این را، خیال نکنید که اگر رها کردید ما میایم شما را به دار میزنیم. این چیزاییست که شماها یا کسانی دیگه درست کردن، و الا این همافرها و این درجادارها و این افسرها که آمدن و متصل شدن، ما با کمال عزت و سعادت اونها را حفظ میکنیم و ما میخواهیم که مملکت مملکت قوی باشد. ما نمیخواهیم نظام را به هم بزنیم، ما میخواهیم نظام محفوظ باشد، لیکن نظام در خدمت ملت. در میان رهبران مذهبی بودند کسانی که از مقاومت ارتش و کودتا بیم داشتند. نصیحت آنها نظیر آیت الله شریعت مداری این بود که کودتا دیگر بیفایده است. البته خطر نظامی موجود است، ولی در صورت وقوع این هیچ دردی را دوا نخواهد کرد، زیرا که اعمال خشونت نتیجه معکوس برعکس خواهد داشت. انتظار ما از ارتش این است که خودشون را برادران ملت و از خود ملت بدونند و قهرن به طرف ملت جبهه نگیرند، تیراندازی نکنند، اذیت و آزار نکنند. دکتر سنجابی هم با تکیه بر بسیج و حضور مردم بر این نکته تأکید می کرد که فشار نظامی و کودتا به جنگ داخلی خواهد انجامید. اگر غرض از کودتا اعمال یک سیاست سرکوب ناگهانی، به نظر من امکان اون همیشه وجود داشته و هنوز وجود داره. اعمال زور و فشار نظامی به هر حال عملی مملکت ما را به ورطه هولناکی خواهد کشاند و مقدمه یک جنگ داخلی خواهد بود و ثبات منطقه و صلح جهان را به خطر خواهد انداخت. امیدوارم در افسران ارتش ایران اونقدر حس وطن پرستی و مسئولیت و آینده نگری باشد که هرگز حاضر نشوند دست به چنین اقدامی بزنند. برای ارتش پش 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 نه تنها خود کودتا، بلکه هدف از کودتا بی‌معنی و نامشخص بود. با توجه به اوضاع و احوال اون روز کودتا ای مقدور نبود و مفهوم نداشت، چون دستور صریح اعلیحضرت این بود که برای خونریزی نشه. و از این گذشته اصولا کودتا یعنی چه؟ کودتا یعنی یک عملی برخلاف دولت قانونی و از کار انداختن اون دولت قانونی و به دست گرفتن قدرت. در صورتی که اون روز ما تمام مدت صحبتمون این بود که ما از دولت قانونی پشتیبانی میکنیم و بر علیه دولت هم مفهوم نداشته گذار بکنیم. به مفهومی که این کودتا میگوین یعنی اجرای مقررات حکومت نظامی بر علیه تظاهرکنندگان، یعنی شدت عمل، یعنی تیراندازی. و این وظیفه کی بود؟ این عمل وظیفه فرمانداران نظامی بود، که فرمانداران نظامی تماما تحت امر خود نخست وزیر بختیار انجام وظیفه می کردن
و ستاد بزرگ برابر قانون هیچ گونه مداخله‌ای در امور فرماندار نظامی نداشت. ارتش بودقره‌باغی می‌افزاید که واقعیات سیاسی شدت عمل را هم ناممکن کرده بود. حتی اون سپهبد نجیمی به یک مثالی رو میزند، میگوید که ما حالت بازی شطرنج را پیش آورده، میگوید مات هستیم، ما تکون نمیتونیم بخوریم، هیچ کار نمیتونیم بکنیم، مردم رو بکشیم برای چی بکشیم، نکشیم چه کار بکنیم. کما اینکه خیلی قشنگ بعد از این جریانات در مصاحبهش بیچاره سپهبد ربیعی که از افسرهای بسیار رشید، افسرهای خوب ما بود، میگوید که من دیدم که بختیار میخواد جمهوری اعلان کنه، بازرگانم میخواد جمهوری اعلان کنه، به این حقیقت مذاکراتی بدونجا میشد. بختیار هیچ کس طرفدارش نیست، وزراشم به مجلس به وزارتخانه ها راه نمیدن، هیچ کس طرفدارش نیست، بازرگان تمام ملت طرفدارش هستن، کنه بس هر دو دارن همون کار میکنن، من چیکار دارم که دیگه سبب کشته شدن بیهوده هموطنانم بشم. مشاوران آیت الله خمینی از مدت ها پیش با برخی از امرا و بسیاری از افسران در تماس بودند. در میان رده‌های پایین‌تر ارتش به خصوص همافران بسیاری دیگر به انقلاب پیوسته بودند و به گفته دریادار مدنی ملاقات همافران با آیت الله خمینی نشانه‌ای بود بر اینکه ارتش دیگر خواستار کودتا نیست. این از پیش فراهم شده بود به وسیله خود افسرانی که متعلق به نیروهای معتدل ملی بودن، یعنی جبهه ملی و امثالی. این زمین از قبل فراهم شده بود که خب منم با بعضیشون آشنایی داشتم، دوست بودم و ملاقات میکردم، خود منم در این ملاقات دست داشتم. اینا آمادگی هاشون بود که بیان اطمینان بدن، یعنی بگن به همه که ارتش پیشاپیش در مسیر انقلاب هست و روحانیت بدونه که از بابت ارتش اون گمانی رو که میبرن، ارتش کودتا میکنه، اون گمانی رو که میبرن ارتش مقابلشون هست، منهای معدود باقی مونده ها نیستن. این ملاقات به اون مناسبت انجام گرفت. آمدن همافران به دیدار آیت الله خمینی رخنه عمیق انقلابیون را به درون ارتش نشان داد. شب 21 بهمن حرکت نهایی در پادگان دوشان تپه آغاز شد. درست همان روزی که بنا بود ارتش بود قره‌باغی از این پادگان دیدن کند. روز 21 قرار بود در صبحگاه در دوشان تپه، پادگان دوشان تپه تیپ 3 گارد رو بریم بازدید کنیم. که شبش اون اتفاقات افتاد که بیدار کردن. من تلفن کردم با سپهبد ربیعی صحبت کردم، گفتیم سرت اینها در تلویزیون آمدن خمینی رو نشون دادن و چند نفر از افراد گارد شاهنشاهی که اینجا بودند اونها با افراد نیروی هوایی حرفشون شده. گفتم افراد گارد شاهنشاهی اونجا چیکار میکنن؟ معلوم شد که اینها به افراد خودشون اطمینان نداشتن. قبل از اینکه من بیام به استعداد چند تا تانک و فلان از گارد شاهنشاهی بردن در نیروی هوایی گذاشتن و افراد گفت اونا هستن. و در آسایشگاه که تماشا میکردم به این فیلم آمدن خمینی، صلوات میفرستن اونها افراد نیروی هوایی همافرا، اینا اعتراض میکنن که چرا این کار رو میکنید و فلان، با هم حرفشون میشه. گفتم این چطور شد آخه، چرا این نشون میده؟ گفت معلوم شد دستور خود نخست وزیر بوده که این فیلم رو نشون بدن. گفت منظور، گفت منظور من این بود که ببینن مردم که خمینی بعد از 15 سال در هواپیما میگن چه احساسی داره. من میگم هیچی. هیچ گوش نمیکنه ایرانی به هیچی. چیه این خیال میکرد که اینجا فرانسه هست، اینجا نمیدونم کجاست، اینها که گوش میکنه صلوات میفرستن، کاری به هیچی نداره. گفتم هر چی بوده زیر سر همین هیچی شما بوده، همین چیز دستور شما بوده، چه دار نشون میدادن. خلاصه اون صبح من رفتیم به تیپ دوشون تپه، مراسم برگزار شد و خدافظی کردیم. من سوار هلیکوپتر شدم که بیام دیدم شهر وضع غیر عادی داره. روز 21 دیگه آتش روش کردن شلوغه. وقتی رسیدم به چیز به ستاد، گزارش‌ها دیدیم نه خیلی، گفتن آقا تظاهرات این شهر همه جا مشغول تظاهرات هستن اینها و شلوغه. و بعد فهمیدیم که بله این مردم که دور اینها ریختن، آخوندا فلان اینها، ارتباطاتی با همافرا داشتن در داخل بودن، در باز میکنن همافرا، اینا میریزن تو اسلحه خانه، اسلحه هاش بوده، تمام اسلحه ها رو خود همافرا ور میدارن، میرن پشت بامای نیروی هوایی و یک مقدار تفنگ اینا هم دست میفته دست همین اشخاصی که طرفدارای اونها بودن. ما برام تلفن کردن من به رحیمی که رحیمی چیه قضایی اینا؟ گفت بله تیمسار، ما از دیشب ساعت 5-6 اونجا هستیم و مراقب هستند و دورشون گرفتیم و فلان. اینها
من فورا گفتم بختیار بگیرن و گفتم آقای بختیار، شهر در همه جا تظاهرات هست و و شلوغ و دور دوشن تپه هم ریختند و این کار رو کردند و فلان اینها. گفت که بله امروز روز مجاهدین و فدایان سالگرد جریان وقایع سیاه کله، اونا جشن گرفتن، تظاهرات را انداختن و پی بهانه هستن. گفتم جلوگیری بکنین اونجایی که آشوب بشه، ممکن به هم بخوره، اینی که باید به نحوی برگزار بشه. شنیدن خبر این درگیری ها مردم را هیجان زده کرد و هزاران نفر به خیابان ها ریختند. همان ساعت خبر درگیری ها را رادیو تهران چنین گزارش کرد. دیشب در یکی از مراکز آموزش نیروی هوایی در سرح‌آباد تهران درگیری مسلحانه‌ای بین هنرمندان و حمافران و ماموران نظامی رخ داد. به دنبال این رویداد در زمینه کشته شدن تعدادی از حمافران و هنرجویان شایعه‌هایی در شهر رواج یافت و در پی آن گروه‌های مردم به خیابان‌ها ریختند و در حالی که عده‌ای نیز از پنجره‌ها و پشت بام‌ها آنها را همراهی می‌کردند به سوی مرکز آموزش نیروی هوایی رفته و در اطراف پایگاه اجتماع کردند. در حدود سرگاه امروز تظاهرات گروهی از تظاهر کنندگان به خشونت گرایی و عده‌ای با اسلحه گرم به مقابله با نیروهای انتظامی دست زدند. تظاهرات بامداد امروز تهران در نواحی فرح‌آباد، شهرده و خیابان آذری گسترده بود و به استقرار نیروهای انتظامی در نقاط مختلف پایگاه منجر شد تا از بروز خشونت جلوگیری شود. آخرین گزارش در زمینه اختشاشهای امروز تهران حکایت از اون دارد که تا ساعت یک بعد از ظهر موج تظاهرات فروکش کرده و سرای آژیر آمبولانس ها در خیابانهای تهران کاسته شده. بعد از مدتی گزارش رسید که آقا دارن در شهر اسلحه تقسیم میکنن. کجا؟ خوب یادمه، گفتن در چند مسجد و در جلو پپسیکولا کامیون وایستاده جلو پپسیکولا اسلحه تقسیم میکنه. تلفن کردم به رحیمی، گفتم آقای رحیمی میگن که دارن در شهر اسلحه تقسیم میکنن، شما چی کار میکنید؟ گفت که آخه میدونید تیم شما که اجازه نداریم، میگن در مساجد ما که حق نداریم وارد مساجد بشویم. گفتم پس اجازه میدید به این طریق که اسلحه تقسیم بشه در شهر؟ آخه بچه جور فرماندار نظامیش اینجا؟ گفت تیم شما به من چیکار کنم، من به نخست وزیرم، به نخست وزیر بفرمایید. دو مرتبه من تلفن کردم به نخست وزیر که آقای نخست وزیر الان میگن که در شهر اسلحه تقسیم میکنن، تمام نقاط شهر آشوب تظاهرات میکنن. گفت من فکر کردم که عصر شورای امنیت تشکیل بشه. بعد یه خورده دیگه رحیم تلفن کرد که نخست وزیر گفتن که حکومت نظامی ساعت 4 بکنن. و بعدها خوندیم که وقتی میروند به خمینی میگوین که دولت ساعت حکومت نظامی رو کشیده به ساعت 4، میگه که بگید مردم بریزن تو کوچه و گوش نکنن. خبرنگار بی بی سی هم از تهران خبر داد که تمام شهر در حال اسیان و قیام است و مردم نمیگذارند که مقامات حکومت نظامی مقررات منع امور و مرور را در شهر که از بعد از ظهر قرار بود اجرا شود اعمال نمایند. تقریبا در تمام نقاط شهر به فاصله هر چند صد متر سنگرهایی در حال سوختن برپا شده است. مردم هر محله خود این سنگرها را بنا کردند و شعارهایی بر ضد دکتر بختیار می دهند و می گویند که مصممند در مقابل نظامیان مقاومت کنند. هوا مملو و از دود تایرهای اتومبیل ها و خرابه هایی است که می سوزد. صدای انفجارهای شدید را می توان هر چند گاه یک بار شنید. اتحادی از چریک‌های جناح چپ و چریک‌های مذهبی به صدها تن از افراد نیروی هوایی پیوستند. افراد نیروی هوایی امروز صبح با سلاح‌هایشان از پایگاه نیروی هوایی فرار کردند. در آسمان هلیکوپترها تنها نشانه نیروهای وفادار هستند. تاکنون ارتش کوشش نکرده است که با نیروهای خمینی به مقابله برخیزد. اما در بعضی نواحی نزدیک پایگاه‌های نظامی افراد ارتش در خیابان‌ها دست به حمله زدند و به منظور برگردانیدن مردم به خانه‌هایشان که کوششی است بی‌ثمر به هوا شلیک می‌کنند. شایعه امکان کودتا در شهر قوت گرفته بود و بسیاری جلو آوردن ساعت منع عبور و مرور را مقدمه آن می‌دانستند. از جمله خود آیت الله خمینی که از مردم خواست در خیابان‌ها بمانند و در صورت لزوم مقاومت کنند. مهندس بازرگان دلیل دیگری هم می‌آورد. آقای خمینی اون موقع گفتن که نه، رد کردن. ما هم اعلامیه دادیم که بله این دستور
قابل اجرا نیست و مردم این رو اجرا نکنن. منتها اون وقت حد زده می شد و خود آقای خمینی این پیشبینی رو کرد و در این امکان رو که قاعدتا اونها یعنی فرماندار نظامی خیال داشته در شهر خلوت و در خیابان‌های خالی از مردم بیان و ایشون رو دستگیر بکنن. بنابراین این عمل که عدم تمکین به دستور فرمانداری نظامی بوده، این عمل احتیاط به جای بوده و مانع از این شده که اون نقشه صورت بگیره. همچنان که رادیو تهران روز بعد گزارش داد، جمعیت زیادی اعلامیه ارتش را نادیده گرفته در خیابان‌ها مانده بودند. به محض اعلام طولانی شدن ساعات منع عبور و مرور، تظاهرات پراکنده‌ای در چهار گوشه صورت گرفت که مرکز ثقل آن نواحی شرقی تهران بود. مردم دسته دسته به خیابان‌ها آمدند و به دادن شعار پرداختند. جمعیت تهران نیز با اتومبیل و موتورسیکلت در خیابان‌ها راه افتادند و مردم را بیاری آسیب دیدگان حوادث اخیر که در بیمارستان‌ها بستری شده بودند دعوت می‌کردند. تعدادی اتومبیل و موتورسیکلت نیز ماموریت حمل لاستیک‌های فرسوده و تنه درختان به وسط خیابان‌ها برای راهبندان را به عهده داشتند. در خیابان‌های اصلی در فاصله های 100 متری راهبندان و آتش زدن لاستیک‌ها و تنه درخت به چشم می‌خورد. تعداد کشته شدگان طرفین بیش از 150 نفر و مجروحین به شخصی 7000 گزارش شده است. فرماندهان ارتش ساعت 6 بعد از ظهر شنبه 21 بهمن با دکتر بختیار در شورای امنیت ملی جلسه داشتند، اما به گفته ارتش بود قره‌باغی دیگر کار از کار گذشته بود. بختیار گفت من تا حالا صبر کردم، دیگه بیش از این نمیتونم صبر کنم، آقایون برید و مقررات حکومت نظامی رو اجرا کنید، ولی این که بعد از خرابی بصره. دو جا من کاغذم به رئیس ستاد ارتشه که بزنید. من نوشتم در شورای امنیت، انداختم جلوی ربیعی، گفتم شما دستور میدید برای اینکه این اسلحه سازی و این چیزایی که اونجا داریم و این همافروازی که راه انداختید به یه جای بدی نرسه، شما بگویید که اینجا منطقه نظامی است و با ترکت و با بلندگو به مردم یک ساعت فرصت بدید که از اونجا دور بشن. اگر دور نشدند این منطقه مسلسل سازی را بمباران کنید. هر کم مرد با منی. جوابش نکرد. مهندس جفرودی میگوید که خبر درگیری در مسلسل سازی نیمه شب به دکتر بختیار رسید. نخست وزیر ساعت 6 صبح روز یکشنبه 22 بهمن از محل نخست وزیری به من تلفن کردند که من آقای مهندس بازرگان رو پیدا کنم و بیشون بگویم که آقای نخست وزیر دستور دادن که مسلسل سازی رو بمباران کنن و از بین ببرن. چون محل پر جمعیته خواستن که آقای مهندس بازرگان از ساکنین هول و هوش کارخانه مسلسل سازی بخواهند که خانه هاشون رو تخلیه کنن. بنده به آقای مهندس بازرگان اطلاع دادم، گفتن من الان عده‌ای روحانی و همکاران خودشون رو با بلندگو میفرستن به اون خیابان جاله و از مردم بخواهند که خانه ها رو تخلیه کنن که ساعت 10 مسلسل سازی بمباران خواهد شد. این مطلب مربوط به 6 صبح که من وقتی که می آمدم از شمران به شهر به فکر افتادم که سری به دفتر تیمسار ارتش فوت قره‌باغی بزنم ببینم دستورهای نخست وزیر و این جریان بمباران و مسلسل سازی به کجا خواهد کشید. نگران بودم که این بمباران انجام بشه به اونجا عده زیادی از هموطنهای ما در اون روز کشته شد. رفتم اون روز پیش تیمسار ارتش فوت قره‌باغی، گفتم شما چی کار خواهید کرد؟ گفتن من چنین کاری نمی کنم، عمرای ارتش رو برای ساعت 9 دعوت کردم که به دفتر من بیایند و به اتفاق اونا تصمیم بگیریم. ارتش بود قره‌باغی هم میگوید درگیری در مسلسل سازی چندین ساعت بعد از جلسه بعد از ظهر شورای امنیت ملی اتفاق افتاد. ساعت 12 نصف شب روز 21 خبر دادن به ما که مردم ریختن مسلسل سازی در نزدیک میدان جاله، ریختن اونجا دورش هستن. ساعت 12 نصف شب مأمورین مسلسل سازی تا ساعت 7 صبح 8 صبح دفاع کردن نذاشتن، تا اینکه بیل کلنگ آوردن مردم، دیوار رو سوراخ کردن
از همافرا و مردم ریختن توی مسلسل سازی. به گفته ارتش بود قره‌باغی، همان شب دکتر بختیار خود رأساً در اطلاعیه‌ای خطاب به مردم گفته بود که واحدهای ارتش به یگانهای خود باز می‌گردند. اما به گفته دکتر بختیار، به عکس، من گفته بودم از قزوین یه قوای اضافی بیاد و تقویت بکنه، اونم با خود قره‌باغی گفته بودم. سردرگمی و شورش همه جا را فرا گرفته بود و بالاترین مقام نظامی در آن آخرین شب در برابر چشمان خود می دید که سربازان میان توی سربازخانه ها تفنگاشون میندازن و میرن، و چنین بود که ارتش شاهنشاهی از هم فرو پاشید. Quand on veut créer son entreprise, on est vite perdu quand on entend. Cabis, dépôt de capital, statut, numéro SIRET. De quoi bien gâcher vos soirées. Rassurez-vous, Conto est là pour vous aider à y voir plus clair. Avec Conto, gérez facilement et rapidement les étapes de la création de votre entreprise. Et tout ça, 100% en ligne. Rédigez vos statuts, déposez votre capital, ouvrez votre compte pro et démarrez votre activité en toute simplicité. Rendez-vous sur conto.com pour créer votre entreprise.